خلافت فاطمیان، آل بویه و صفویان، هر سه‌شان خلافت‌هایی بودن و پادشاهایی بودن که همه‌شان شیعه بودن. فقط جواب این آقا را گفتم، بذار خیلی کوچیک بودم، البته اگر جزارت نکنم. تمام این امپراتوریا فقط اگر برین تاریخشان بخوانی، خلافت فاطمیان که در مصر بود فقط برای ایجاد شد که حکومت عباسیان را ضعیف کنه، که آخر هم حکومت عباسیان 530 ساله به خاطر فاطمیان از بین رفت. خلافت آل بویه و صفویان هم فقط به خاطر امپراتوری عثمانی جور شد، که امپراتوری عثمانی که سنی مذهب بودن و اقتدار اسلام بودن تا اسپانیا و اندلس و ایتالیا را گرفته بودن، فقط به خاطر آل بویه و صفویان از بین رفتن. یعنی خدمتی که شیعیان به اسلام کردین، گفتم بذار به بیننده بگیم، حتما داره فکر کنم گوش میکنه، خلایی خدمتی است که شیعیان به اسلام کردین. حالا هم که این اوسیا و نمیفهمی حزب الله یا فقط به خاطر یا به اسلام نمیجنگن، یا فقط به خاطر همین موجودیت خودشان میجنگن، وگرنه اگر یا به اسلام میجنگیدن زمانی که در سوریه 10 سال جنگ بود، 11 سال جنگ بود، یک سربازای حزب الله و فاطمیون و زینبیون تانستن اونجا برن جهاد کنن، ولی چی تو یک دانه سرباز از یا داخل اسرائیل نتانست شده. دقیقاً فقط گفتم امیر جسارت هم باشه در تکمیل حرفای شما، گفتم کامل بخاطر البته خو یا دینشان نمی، دین فوش و تهمت است که یادم نمیتونه کاری بکنه دیگه، یا کلا اصلا آخونده و نمیفهم معمما و عالمای از زیاد دین اصلا نمیفهمن چیه، نماز نمیفهمن چیه، روزه نمیگیرن، هیچ کار نمیکنن، فقط دنبال هم میستن که یکی رو زنگ بزنن و دو بزنن و فرار کنن، دیگه کاری از یا بر نمیاد. دقیقاً این اخلاقشان است دیگه، از شیعه نباید بیشتر از این توقع داشت. تشکر از شما برادر. خواهش میکنم، موفق باشی، خداحافظ. زنده باشید.